یک سازمان معتبر حامی حقوق گفت وضع مراعات حقوق انسان در تاجیکستان در سال 2019 از گذشته هم بدتر شده است. دیدبان حقوق بشر که در شهر نیویورک قرارگاه دارد روز 14 ژانویه در گزارش سالانه‌اش گفت که مقامات تاجیکستان مثل سالهای گذشته به سرکوب منتقدان، آزار و اذیت مخالفان و روزنامه‌نگاران ادامه دادند. همکارم طاهر سفر نگاه داشت به این گزارش طولانی و قبل از برنامه نخست از او پرسیدم که دیدبان حقوق بشر با کدام دلیل گفته است که وضع در تاجیکستان نظر به گذشته هم بدتر شده است. دیدبان حقوق بشر مثال می‌آورد که مقامات تاجیکستان آزادی بیان و آزادی دین را محدود کردند و نمی‌گذارند که خبرنگاران تاجیک آزادانه بنویسند و مشکلات را بیان کنند. مقامات به حق مردم برای آزادی اعتقاد و دین احترام نمی‌گذارند و مانع کار سازمان‌های غیر حکومتی می‌شوند. دیدبان حقوق بشر می‌گوید رئیس جمهور تاجیکستان از مردم بارها خواسته است از پوشیدن حجاب و گذاشتن ریش خودداری کنند و مأموران امنیتی و پلیس دست کم 13,000 نفر را وادار کردند ریش‌های خود را بتراشند. این زمان باید گفت که مقامات تاجیکستان پیوسته در واکنش به این تنقیدها گفتند بر اساس تعهدات بین المللی خود درباره حقوق انسان مسئولانه رفتار می‌کنند. دیدبان حقوق بشر همچنین گفته است اسیان‌های خونین در زندان‌های خوجند و وحدت که 50 کشته بر جای گذاشت به سبب بدرفتاری با محبوسان یا شکنجه شدن آنها بوده است. مقامات تاجیکستان گفتند آشوب‌ها کاری دست جنگجویان گروه دولت اسلامی بود که آنها به سال‌های طولانی زندان محکوم شدند. یک بخش بزرگی گزارش درباره تاجیکستان راجع به تعقیب و آزار مخالفان دولت است. در آن آمده است که دولت تاجیکستان به مخالفان زندانیش بدرفتاری می‌کند و نسبت آنها شکنجه را روا می‌بیند. حکومت همچنین برای آزار و اذیت خویشاوندان مخالفان از جمله اعضای حزب ممنوع نهضت اسلامی تنقید شده است. واقعا طاهر درباره آزادی بیان هم در تاجیکستان گفتید. آیا در مورد اکریدیتاسیون نگرفتن خبرنگاران و مسدود شدن سامانه‌های رسانه‌ها در این گزارش چیزی گفته شده است؟ بله عبدالله، در گزارش از جمله دایر به محروم کردن خبرنگاران رادیو آزادی از حق کار در تاجیکستان سخن رفته است. در آن آمده است مقامات به تکرار دسترسی به رسانه‌های خبری و شبکه‌های اجتماعی به مثل یوتیوب، فیسبوک و رادیو آزادی را قطع می‌کنند. در گزارش همچنین گفته شده است که رادیو آزادی از ماه اکتبر زیر فشار زیاد قرار گرفت چون وزارت امور خارجه تاجیکستان اجازه کار 18 خبرنگار و کارمند آن را تمدید نکرد، هرچند بعداً 7 همکار ما اجازه کار را گرفتند. دیدبان حقوق بشر همچنین از بستن وبسایت خبرگزاری آزیا پلوس یادآور شده است که از ماه اوگوست سال 2019 بنابر دستکاری نشانی وبسایت آن دسترسی به وبسایت در سراسر جهان امکان ناپذیر شد. در گزارش گفتند بیش از 25 خبرنگار تاجیک در چند سال گذشته مجبور شدند تاجیکستان را ترک کنند و در خارج زندگی کنند. به قول مؤلفان گزارش به خبرنگاران تاجیک پیوسته حمله صورت می‌گیرد و به انجمن ملی رسانه‌های مستقل تاجیکستان هر ماه نه کمتر از 10 گزارش درباره تهدید به خبرنگاران و یا محدود کردن دسترسی آنها به اطلاع می‌رسد.